خب به عزت هشم ادامه قوانین تلمود تورا از یعقوب یوسف میخونیم. خب ما خوندیم جلسات گذشته که هر مرد اسرائیلی موظف آموزش تورا داشته باشه، هر شخصی که بیشتر از 9 ساعت آموزش تورا داره میاد آموزشش را به 3 قسمت تقسیم میکنه: تنخ، میشنا و تلمود. گفتیم اگه کسی بله با تیم روزه 1 ساعت، 2 ساعت، 3 ساعت زمان آموزش تورا میذاره، بهترین حالت اینه که هلاخان محصه یاد بگیره که بتونه اون هلاخایی که یاد میگیره را اجرا بکنه. بخواست اینکه اگه بخواد گما را یاد بگیره، هلاخان محصه یاد نمیگیره و چطور میتونه بیاد شبات و غیره را نگرداره؟ بنابراین کسی که زمان کمتری برای آموزش تورا میذاره به هر دلیلی که امکانش نیست، باید بیشتر هلاخان محصه یاد بگیره. و همینطور موسار که ترس از هشمش قوی بشه. و همینطور گفتیم اگه کسی هم امکانش نیست براش مشغول به آموزش تورا خودش بشه روزی چندین ساعت، به این حالت میاد و پتر زبولون ایساخار بنویسه، که مثل زبولون ایساخار که زبولون میومده و کار میکرده، تاجر بوده، کشتی ها لاخوف حیام در ساحل میومدن و جنس و کالا میابردن برای زبولون، زبولون تجارت میکرده و ایساخار تورا یاد میگرفته، که به پاسخ میاد و اول تعریف و تمجید زبولون رو میکنه. وقتی موشه ربنو میان و براخا میدن به اونها. بنابراین کمتر نیست از کسی که آموزش تورا داره. بنابراین کسی که نمیتونه بیاد زمان زیادی برای آموزش تورا بذاره، حتما سعی بکنه که به افراد که تورا یاد میگیرن کمک بکنه و همینطور مؤسسه هایی که مثلا توش آموزش تورا است به اونا بیشتر کمک کنه، که به این شکل جبران این بشه که آموزش تورا کمی داره. ولی با این وجود خودش موظفه که زمانی بازم برای تورا اختصاص بده و هلاخان محصه را به این شکل یاد بگیره که چطور باید اون هلاخا اجرا بشه. خب بریم ادامه رابطه. بله بله. این لآدم للموت نباید آدم یاد بگیره مگر میقرا، میشنا و تلمود و پسقیم و سایر خخمه های دیگه مثل فیلسوفیا و امثال هم آدم یاد نگیره. اما طور که در میشنا میگه که آموزش تورا هم آدم میوه هاشا در این دنیا به دست میاره و هم سرمایه اصلی برای غلام حباس، و آموزش تورا در مقابل همه چیه و به این شکل مزکی میشه هم به این دنیا هم به غلام حباس. بلو تیم سیرت شما این و تو پیدا نمی کنی ترس از خدا و چابوکی و طهارت و پاکی و قدوسیت و تواضع واقعی ها، بلکه در کسی که میاد و میشنا و تلمود و پسقیم یاد میگیره. ولی به صورت موقت میتونه آدم بیاد و سایر خخمه های دیگه را یاد بگیره، ولی بازم دقت کنه که اصلا قرار بده برای آموزش تورا و سایر خخمه‌ها یا علمای دیگه هم که میخواد یاد بگیره اونا را فرع قرار بده، یعنی موقت یاد بگیره، ولی اصل زمان و فکر و حواسش همه برای آموزش تورا باشه. ولی با این وجود سایر خخمه‌های دیگه ای که آدم یاد میگیره باید دقت کنه که دیوره مینوس، یعنی صحبت‌های کفرآمیز در اونها گفته نشه، به خاطر اینکه علمی که در اون صحبت‌های کفرآمیز گفته میشه آسوره که آدم اون علما یاد بگیره. این خیلی مهمه. ببینید اینا همیشه خخامی میگن با دو شخص آدم هیچ موقع نباید بحث بکنه و اصلا طرف این آدم ها آدم نباید بره، یا همینطور طرف مثلا همچین کتابایی. یکی کسی که مینوت داره، یعنی شخصی که اصلا خدا را خصمشانم قبول نداره، کافره، آدم نره باش بحث کنه که حالا بخواد اینا بیاردش تورا، بیاد بگه آقا براش بخواد ثابت کنه که خدا وجود داره، چون ممکنه با صحبتایی که میگه آدمم تحت تاثیر اون قرار بگیره، ممکنه مثلا یه ایرادی بگیره، یه صحبتی بکنه و ما هم بلد نیستیم جوابشا بدیم، در نتیجه این اثر منفی رو ما میذاره و هی تو فکرمون میچرخه که چرا این اینجوریه و ممکنه به جوابی نرسیم و خصمشون ما به طرفمون کشیده بشیم. یکی پس با افراد کافر آدم نباید اصلا نزدیکشون بشه، نباید باشون صحبت کنه، و همینطور کتابای نامذهبی، کتابایی که مینوت کفر در اون نوشته شده و خصفشان هم وجود خدا را خصفشان اومده مثلا نقص کرده، یا یعنی اینکه
تورا رو خسف شالوم زیر سوال برده، اصلا آسوره که آدم همچین کتابایی تو خونه نگه داره، اصلا البته آسوره که اصلا آدمی همچین کتابایی بخونه، بعد این کتابا رو بسوزونن بیرون از خونه بعد بذارن. پس این خیلی مهمه که آدم با این همچین افرادی که مینن مینوت دارن کافرن، اصلا آدم نره با اینا حرف بزنه، بخواد تورا درستشون بیاره، مگر اینکه یه فردی باشه که اون خاخام باشه و خیلی عاقل باشه و دانشمند باشه که بلد باشه با اونا بحث کنه، بلد باشه جوابشون رو بده. این افرادن که میتونن برن با اینا بحث کنن، ولی ما که به اون اندازه سواد نداریم و نمیتونیم، ما اصوله که اصلا بخوایم بریم باشون بحث بکنیم، چون ممکنه خودمون خسته شانون به طرف اونا کشیده بشیم. و یکی فردی که غرق در اعمال منافی فته، کسی هم که غرق در اعمال منافی فته، خیلی موقعاست که یا خصف شانوم خود آدمه به طرف اون کشیده میشه، مگر اینکه یه فردیه که 100% خافام، دانشمند، عاقل، طاهر، ترس از خدا داره که اون افراد میتونن بیان و با این افراد بحث بکنن. ولی ما که به اون اندازه درجه نیست نداریم، سوادش رو نداریم، اون ممکنه ترس از خدایی که برداشته باشیم کمتره، ممکنه ما خصف شانوم به اونا کشیده بشیم، بنابراین اصلا نزدیک این افراد نباید بشیم. خب بریم ادامه. ایقار گادول میسدو تا امونا، یکی از بزرگترین اصلهای پایه ایمان اینه که شئن هاولام اومد، دنیا استوار نیست مگر بر آموزش تورا. و همینطور خخامی میگن گدولا تورا بزرگ است درجه آموزش تورا، که اگه آموزش تورا نباشه لونیت قیمو شما این بارست، آسمون و زمین پاورجا نمیمونن. شنعمر این دو بریتی یومان والایلا، همانطور که پاسخ میگه اگر نبود عهد من یومان والایلا، یعنی شبانه روز به ها گیتا با یومان والایلا، و ما پاسخ داریم که این که میگه یومان والایلا یعنی مشغول شدن به آموزش تورا روز و شب. خود شما این اون قانونهای آسمون و زمین را قرار نمیدادم. بنابراین یکی از اصول ایمان ما اینه که دنیا بر آموزش تورا استواره. خب میدونید دیگه اگه یک ثانیه آموزش تورا تو دنیا قطع بشه دنیا نابود میشه. به خاطر همین هگرا همیشه رسم داشتن بعد از پایان تعنیت کیپور میومدن مشغول به آموزش تورا میشدن و خیلی اهمیت میدادن به این موضوع، چون میگفتن خیلی افراد ممکنه که تو این زمان مشغول به آموزش تورا نشن و ایشون میومدن مشغول به آموزش تورا میشدن. اومیتسوا تلمود تورا و میسوای تلمود تورا مقابل تموم میسواهای توراست، یعنی اگه تموم میسواهای تورا را بیایم توی یه کفه یه ترازو بذاریم، آموزش تورا را تو کفه یه دیگه بذاریم، در اینا با هم برابری میکنه. بله. بیشلوشا کتاریم نیختلو اسرائیل، با سه تا تاج افراد اسرائیل تاجور شدن، کتر تورا، تاج تورا، تاج کهانت و تاج پادشاهی. کتر که اونا تاج کهانت مزکی شده به اون اهرون و نسلش، همونطور که پاسخ میگه به های تالا اون زر و اخرا و خواهد بود برای اون و نسل بعد از اون برید کهونت اولام، یعنی عهد کهانت همیشگی. آقا کهن بودن فقط برای کهنیمه و نسل کهنیم. کتر ملخوت تاج پادشاهی هم مزکی شده به اون داوید هملخ و نسل بعد از اون، شنعمر زرعول اولام یهیه برای نسل داوید تا ابد خواهد بود، به کیس او کشمش نگده که رخ یه خوین اولام، و اون کرسی کشمیه به خورشیده اون برای فقط نسل داویده. اما کتر تورا، تاج تورا، هره همونه یخ اینه کن قرار داره و آماده است برای هر فرد اسرائیلی، همونطور که پاسخ میگه تورا سیوا لانو مشه مرشرا قهیلت یعقوب، یعنی تورا سیوا لانو دستور داد به ما مشه ربنو مرشرا قهیلت یعقوب، به عنوان ارسیهی به خاندان یعقوب. بنابراین تورا برای همه داده شده به نعمر و گفته شده است مگید دوارام لیعقوب، یعنی اطلاع میدهد صحبتهاشا به یعقوب، خوقاب بانونها و میشپاتیمش رو برای افراد اسرائیل، کلمی هر کس که میخواد بیاد و اونا بگیره. چه ما تومر شاید ما بگیم که اتام کتاریم اون تاجها، یعنی تاج کهانت و تاج پادشاهی،
درجه بالاتری از تاج تورا داره. ممکنه ما بیام اینجوری بگیم. بله. بله. هره نعمر اینک گفته بی ملاخیم یم لوخو و روزنیم یه خوقق صدق بی شاریم یه شورو. حالا از تاج کتر تورا ما از اینجا یاد میگیریم که تاج تورا بزرگتر از همه تاج هاست. به تا حدی که خخامی میگن افینو ممزر تلمید خخام، حتی ممزر تلمید خخام، یعنی کسی که حلال زاده نیست ولی با این وجود تلمید خخامه، تقدم داره به کهنگادولی که امهارسه بی سواده. بنابراین از تموم تاج ها، از تاج پادشاهی، از تاج کهانت، تاج تورا درجه بالاتری داره. خب میدونید عواطعی تاج تورا اهمیت بالایی داره دیگه. خب و واقعا از اصل قانون براخای اول تورا باید فرد بزرگ جامعه، خخام جامعه بیاد براخای اول تورا را بگه. ولی با این وجود خخامین اومدن و کاوادشون را مخیلا کردن و براخای اول تورا را اجازه دادن که کهنین بگن. ولی واقعا میقار حدین از اصل قانون براخای اول برای مرهورا بوده، برای افراد که کسی که تاج تورا داشته بعد براخای اول سفر تورا را میگفته. ولی خخامین به خاطر اینکه حالا مخلوقت نشه اومدن و کابادشون را مخینا کردن که براخای اول کهنین بگن. خب میریم یود زین نه ارشگی شسی یه مثل میمودو. بله جوانی که خاتمه داد آموزشش را به بهت سفر یسودی، یعنی در مثلا تو دبستان بعد ادامه بده که یاد بگیره در یشیوای مقدس که تمام زمانش را برای آموزش تورا اختصاص بده. حالا اینا مال خارجه. بله بریم ادامه. اف میشه ها رو درشی میمن و لیلمود به یشیوا تیخونید. بله خب اینم رازمی. خب آقا دوشا وظیفه مقدسیه بر هر تلمید خاخان و عبدخ یشیوا که معین بکنه زمان یا برای آموزش حلاخای اجرایی در کتاب اورخیم و همینطور کتاب یورده آ اولدت میگور هدواری مشورشام، برای اینکه ولدت و برای اینکه بدونه منبع این صحبت ها و ریشه هاشون ها و طبق چیزی که در بیت یوسف گفته و نیاد مشغول بشه فقط و فقط به پیلپونیم در بحث هایی که در مورد نزیقینه. خب ببینید دوستای نزیقین بحث هایی که مثلا در رابطه با اینه که اگه یکی اومد مثلا گاوه یه شخصی به یه شخص دیگه ای آسیب رسون قانون چی جوریه، اگه گاوه مثلا سه بار این کارا تکرار کرد معاد نیست، تام نیست، قانون به چه شکله. خب ببینید اینا خب میخونن درسته، اینا بحثای گمارایی و پیلپول خیلی داخلش هست، ولی تموم وقتشا یه باخوره یشیوا هم نباید فقط بذاره برای اینا، بلکه حتما باید زمانی هم اختصاص بده که اورخیم و یوردا. اورخیم قواعد میدونید که جلد اول شولخانه رو اورخیم و جلد دوم اون یوردا است که اورخیم قوانین روزمره مثلا تفیلین، قوانین سیسیت، قوانین شباز، قوانین براخاها، قوانین پسخ، تفیلا، شما اسرائیل، همه اینا رو آورده تو اورخیم. خب موظفه که اینا رو هم یاد بگیره که به حالت معصه بیاد، نه اینکه مثلا فقط چیزایی یاد بگیره که حالت معصه نداره. بله خب بله خب بریم ادامه. افلپی با وجود این که شعر اخلیموت قبالا نیسکاب مهود که درجه آموزش قبالا خیلی بالاست، لیره هشم اون خوشمشم و برای اونهای که ترس از خدا دارن به این آروخ الام و حد و مرز براش نیست، از هر جهت کلز تموم اینها به تلمید خاخام، در مورد تلمید خاخامی مجازه که بره قبالا یاد بگیره که ترس خدا اون در خزانش باشه، یعنی خیلی ترس از خدا داشته باشه. اخوار و قبلا میلا کرسو به شس و پسقیم پر کرده بطنشا از شس و پسقیم به ایون زخم تاهور با دقت و ایون خالص و پاک از سوقه شمعتا علی با دهیل خطا و باقی بین خود هنهاگات اشر یعصبات هم آدم و خی با هم و تو تموم حلاخای اجرایی مهارت داشته باشه. پس آقا کسی میتونه قبالا یاد بگیره که اولا کل شست و پسقیم و حلاخان محصه و همه رو خوب خوب بلد باشه و تاهور رو پس از خدای بالایی داشته باشه. بلا تو اسیم اتام و
کار خوبی انجام نمیدن، اونایی که داراش میکنن تو در جماعت به صوت هشه میتفارخ که میان مثلا رازهای قبالایی ها توضیح میدن و یه شام اناشیم و هستن اونجا افرادی که شایسته نیستن که در کنن اون صحبت ها را چون که بی سوادن. شلو یه تاخن چه آدم به خاطر اینکه امکان نداره آدمی که یاد نگرفته تموم اون چیزایی که لازمه برای شست و پستیم و مهارت نداره تو قوانین تورا چه یه لخ لیگدولوت میمنو که بتونه اینا که بالاتر اونه را یاد بگیره. بگم میشه زاخا و همچنین کسی که مزکی میشه و مشغول میشه به تورای پنهان، منظور قبالاست، لاخر بعد از اینکه مهارت پیدا کرد تو کل شست بازم لوی از سیخ درتون نباید حواسش رو پرت کنه از آموزش گمارا و پستین. و مطمئنن کسی که ازدواج نکرده یا کسی که بالاتر 20 سال نیست آسوره که بیاد و تورای نیستا را یاد بگیره. پس هر کسی نباید یاد بگیره و نباید هم در این موارد مثلا بیان داراش بکنن، مثلا یه مقوبات نباید بیاد برای مردمی که بی سوادن بیاد و مثلا برای اونها چیزای قبالایی فاش بکنه و توضیح بده. و فقط کسی میتونه قبالا را یاد بگیره که کل گمارا، کل پسقیم، حلاخال منسه خوبه خوب اینا را بلد باشه، ترس از خدا داشته باشه، اون موقع است که اجازه داره که بیاد و قبالا را یاد بگیره. و معمولا کسی که ازدواج نکرده اونم نمیتونه قبالا یاد بگیره، اول باید ازدواج بکنه و حتما بالای 20 سال باید باشه. البته میدونید که بعضی نظریات هم هستن که میگن باید بالای 40 سال باشه که قبالا را بتونه یاد بگیره که فکرش کاملتر شده باشه، پخته تر شده باشه. ولی با این وجود اگه یه تلمید خواهمی هست که مثلا 60 ها خونده، پسقیم ها خونده، درجه عالی داره، حتی بالای 20 سال هم باشه، طبق صلاح دید استادها حتی میتونن بهش اجازه بدن که قبالا را یاد بگیره. البته اینا را باید همیشه با مهره‌های خیلی قوی بیان و مشورت بکنن که همچین اجازه یا به این شخص بدن. خب بریم ادامه. که با دارم نخیلا کنین که با دارم پس چرا توی چت ها و تلویزیون ها و اینا قبالا درس میدن؟ اینا منظورتون رفرما و اینا که نه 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 حالا قشنگ درس میدن توی متاسفانه توی چت ها هست، شاید شما نداریم بنده دارم و بعد لس آنجلس بعد اومد اون بعد متاسفانه کسانی هستن که قبولا درس میدن. بله خب من ندیدم که بطارا. بله درست میفرمایید. اوکی خدا قبول شارو. بله خدا ربا مرسی. پس که بطارم اینجور که خوندیم این چیزها را که درس میدن آدم های عادی نباید گوش بدن، درست میگم که بطارف؟ 100%. اصلا نباید اینا را توی چت ها بذارن که آدم های عادی دسترسی بهش داشته باشن. یکی که مقوباله این کارها را نمی کنه. بنده با مقوبالیم دیگه اینجا صحبت کردم و خیلی بر علیهش بودن. گفتم خود چرا نمیگید؟ میگن که چون که متاسفانه شاید مخلوقت پیش بیاد و غیره. حالا که شما گفتین بنده اومدم که چون که وقتش بود و اگر نبندم همینطوری این نمی کنم که بخوام بر علیهش بگم، نمیخوام خطش دارم چیزی باشه، ولی باید اینا مردم بدونن که این چیزها را نباید ببینن، نباید گوش بدن. برای همون طوری که شما فرمودید حلاخال معصه خیلی هستن که هیچی نمیدونن و میرن این چیزها را میفهمن و عدلی میشن متاسفانه و وقتا از اون وردون میفتن و یا کارهایی میکنن که اصلا غیر قابل درک اصلا فکر میکنن اون کارا باید مقباله این طوری باشه و کارهایی که باید بکنن از نظر حلاخه را متاسفانه نمی کنند و به جاش کارهای دیگه می کنند. این دیده شده تقریبا ببینیم ما بر علیه اونا میتونم بگم بر علیه قبالا سنتری که توی لس آنجلس هست هستیم. اون بر یه جایی هست که وقتی که
کنیسای روایی برگردی اسمش هست قبول استنی که همه فرقه آدم حتی هیچی نمیدونه، حتی گوی ما هم میرن اون هم میپسیم بر علیهش اند و همه جا میگن، حتی هاروادی هم میگن، حتی هاراویز قبول استف هم میگن که اونجا قبول استنیتر. ولی متاسفانه ما نباید یک قبول استنیتری ما ایرانیا را بندازیم متاسفانه، لحب دیر البته لحب دیر و اینطوری توی چت ها بگید. خیلی ممنون بچکر بخواهد خدا را با که اتارم تشکر. بعد که اتارم مثلا اون کسایی که میان مزالوت رو اینا را یاد میدن، یعنی که شموت که چجوری شموت به وجود میاد و اینا هم جزء همون قبالا میشه که اتارم؟ نمیدونم، بنده هم شک دارم. برای کم ببینید اینقدر چیزای حلاخا هست که حلاخوتش عباد حلاخوته خیلی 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 چیزای دیگه و دورتورهای دیگه میشه گفت و این کرد که این چیزا اگه ایر اچومعین میاره، اگه طوری باشه که کمش خوبه که مثلا مزالوت کمش خوبه برای ایر اچومعین، ولی توش برند و اون طوری اونم دنیو دهتی اصلا نباید باشه. دنیو دهتی بنده این کردم صحبت کردم، ولی میگن مردم دوست دارن و اینطوری میکشونه نشون توی اونایی که هیچی ها نمیدونن و میکشیم یک دونی میریزیم که بیان توی بیشتر مذهب و اینا و بعضی ما مذهبی اینطوری شدن. ولی نمیدونم، شاید یه خورده میدونین که قبل سنتر هم نیتشون از اول اینطوری بوده، متاسفانه نیتشون بوده که دون بپاشن که مردم بیان و این بشن مذهبی بشن، ولی متاسفانه دیگه از اونوری شده. من میترسم برای این چیزا، میترسم که مثل قبول سنتر نشه خط بشارم. درسته که توانایی قبول سنتر هم همین بوده، راویش که اونجاست یه آدم مذهبیه و ولی متاسفانه این دونا را ریخته و دونا بعدش این شده ناجور شده و گندیده متاسفانه. به قول مرد اگه بتونیم بگیم اینجا ما نباید قبول سنتر توی ما ایرانی ها این باشه و من خیلی از این موضوع خیلی خیلی ناراحتم با خیلی خیلی از ربانیم، چندین ربانیم نه میگم خیلی خیلی با چندین ربانیم دیسکاس کردم و اینا هم همین عقیده دارن، حتی بعد نقوبالیم دیگه هم دیسکاس کردم و بله نمیخوام اسم بیارم، ولی ایشون هم گفتن که شاید خودتون بدونیم عاقلان و فدشاره ای، ولی ایشون هم کاملا بر علیهش بودن که نمیشه و شاید هم میگفتن حتی شاید خط فشارم خطرناک باشه چون که شاید اونا بر علیه آدم لاخورد بدن یا کاری بکنن و خالی لابخص آدم ها توی این بندادن، آدم هایی میتونن خطرناکی توش باشن همچین جا. بله بعد که بذارم اینجور که فرمودید مثلا استادی که یاد میده این قبالا را آدم مذهبیه، بعد چطور گوییم هم که میان اونجا شرکت میکنن اجازه میده که این گوییم گوش بدن؟ من نمیدونم چقدر مذهبی. من اینطوری من دیدمش آدم مذهبی مینوماد آقایی اسمش هست فراموش کردم یک مرتبه یادم آمریکایی و متاسفانه دیگه میدونین یه سرار دیگه اتفاقا تو این قبال سنتر یکی از متاسفانه بدترین اینای هنر پیشهای آمریکایی زنم هست میاد اونجا، یکی از بدترین، یعنی دیگه از این کفلا آرش نمیشه این طرف بگه که چه کارهای بدی میکنه و اینا، یعنی معروفه این هنر پیش زنه معروفه از میره توی قبل سنتر متاسفانه.
بعد اومدم تفیلی مردی هاشون میدارن زنها فلان خلاصه میتونیم سرچش کنیم. نه نمیخواد بریم توش سرچش کنیم. نه اوکی که بزارا مهیلا آموزش زهر هم همین قانون ها داره، مثلا بیان به ایون زهر ها به یه بور به فردی که بی سواده یاد بدن هم همین قانون ها داره؟ در درصد بور چطوری میتونه زهر بخونه؟ اول باید همطور که شما فرمودید طوری که خوندید حالا شوخانه رو خیلی میپراشه که باید یعنی رمای این همطور که گفتید، ولی همه قبولش دارند که گمارای این هم هست گمارای همون کنم اسمش را بخواهیم کمک کنیم که میگه باید حتما بدونن چی میخونن، اول باید تمام چیزای حلاخا بود چیزا بلد باشن، چون که اگه یکی باشه که خوب این چیزا را گمارا و اینا تو درک گمارا و و مفاشیم و این چیزا بالا خودشان نبره، مغزشا کامل نکنه، تکمیل نکنه تو این چیزا، اون وقت اون چیزا را نمیتونه خوب بفهمه و بشکنه دش و این آخرت بشان اون چیزای شاید رحمان آلیسران چیزای این از توش در بیاد، کفر و اینا از توش خط بشان رو میتونه در بیاد، به خاطر اینکه مغزش نمیفهمه. وقتی که خوب مغزش آماده نکرده برای این چیزهای به این بزرگی که رو هر خودش هم خیلی این داره، مغز میخواد و اگه نتونه اون وقت نمیتونه درک کنه و خصف شالوم فکر میکنه تمام طورا این طوریه خصف شالوم و خالی را به خصف میتونه این باشه. میدونین که آراوادی ها هم با خبر تا داشتن موقعی که جوان تر بودن با شالوم شرابی ایشون قباله خوندن، اتفاقا آراوی صاحب میکنن که خیلی تو قباله هم وارد بودن آراوادی ها خیلی روی کتاب های این هگاه ها دارند تو روی کتاب های آریزال اسمش رب خیم ویتار، بله اونا را هگاه ها دارن و اینا، ولی کم چاپش نمی کنن اتفاقا توی قبول ها خیلی خیلی وارد بودن آرا بنتون با شاول دیخونم لبخ و غیره و غیره. میبینیم بعد که بذارم شات زهر هم همین قانون داره؟ یعنی چه؟ آخه مهیلا یه گروهی تشکیل داده بودن، بعد توی گروه نوشته بودن از اونجایی که هر آدمی موظفه که حداقل یک بار پشات زهر رو خونده باشه، سعی کردیم که به زبون ساده زهر رو ترجمه بکنیم. ای بابا اینا اتفاقا حالا میخونید اینا را توی این توی یلگوتوسفه همون دیستور یلگوتوسفه، بنده اینا تازه دیدم اتفاقا دیستور یلگوتوسفه حلاخای همون کنم همون تلمود تورا بود که میگه آسوره که زهر را ترجمه بکنن یا میدراشیما ترجمه بکنن، به خاطر اینکه ترجمه این نیست یا شیرهشتیری ما ترجمه کنن اینا آسوره واقعا، چون که چیز پاشفوت پشات نیست، تازه برای این چیزا باید رو در رو با این خون با راف خون و کسی باشه که خود راوه خودش خوب مقوبال باشه، یعنی قبالا داشته باشه از راوای دیگه، خودش فقط خودش رو مقوبال نکرده باشه که بره خونده باشه و بعد بخواد بگه، باید با مقوبالیم دیگه قبالا داشته باشه این چیزایی که پشات هایی که میده روی زهر و همچنین جماعتی نباشه خیلی و خوب اونایی که یاد میگیرن همونطور که شما فرمودید
خوب خوب اینا بلد باشن که ما را و اینا. البته بعدی از مقبالم امروزه اینم بنده خدمتتون بگم که بعضی ها میگن که نه امروزه چون که داره این ماشیخ میشه و مردی که ماشیخ هستیم، حتی بعدی از مقبالیم توی یه سفری دیدم که میگن نه همه کس بخونن چون که ترکیه نفسه و هنوز امروزه چون که نردی که ماشیخ هستیم دوتر ماشیخ ها میاره با اینا. بعضی از مقبالیم امروزه اینطوری میگن، ولی که رو به مقبالیم اینطوری نمیگن که همه کس نباید بخونن. در نیبنده اینا دارم میگم که اگه شنیدین که اگه بعدی ها شنیدن که بعدی مقبالیم که میگن که میشه و باید امروزه برعکس خون، نه خیلی کلی از مقبالیم با اون مقبالات مخالفت میکنن و میگن نه همین خالی لابه خست ما باید مواظب باشیم. تو در هوا که اتونم از توضیح کاملتون تو در هوا نکنه که بارم. بله بفرمایی. کتاب تنیا چیه؟ کتاب تنیا هم یه خدایی عرفانیه. تنیا خیلی موساره. تنیا خیلی موساره. باید با راب اونم خوند. با تنیا با راب خوند که بتونه قشنگ توضیحش بدن. تنیا خیلی خیلی موساره و آدم کلی چیزا یاد میگیره توش. خیلی کتاب خیلی کتاب خیلی خیلی قادوشیه تنیا. مخیلا که بود پیروشه به نیشخایی چی؟ من به قسمتی روش داشتم میخوندم نوشته بود مثلا در مورد قلیپوت نوگه و چه میدونم مثلا خیسانی یه همین چیزایی توش توضیح میداد. به نیشخایی هم همینه یا اینکه تو خود سفر به نیشخری میفهمن توره توی اینشون توی شانان میشون نشان رو بشه میان مطمئن نیستم کدوم هاشا داریم میگین. اگه بیشتر مثال بیارین به طور مثال الان شما اولش نگاه کنید در مورد برشید مثلا صحبت میکنه در مورد و یه ارسش ملوکیم کزنوت و لادم و لیشت و یه بیشن که بعد میگه که در مورد این که اومد خدا میاد این پوسته رو ازشون میگیره، یعنی این پوسته که آلف اور رو نور رو ازشون میگیره به جاش اور به معنی پوست میده. بعدش میگه که این همون قلیپای نوگه یا 678 مقابل قلیپای نوگه و یه همچیزایی داره صحبت میکنه. بنده نمیتونم نظر بدم روی این، نمیدونم چی بگم. نظر بکنم یکی از شنوندان که معذرت میخوام جناب خاخام الیاهو بنده مخاین کردن، یکی از شنوندان که دیگه دستشون رو بالا کردن بفرمایید. خاخام الیاهو بنده مرخص میشم. نمیخوام خواهش میکنم که اتارم و مهلا از شما سوال دارن که اتارم اگه اجازه بفرمایید. خاخام رخصار پور بفرمایید. ببخشید معذرت میخوام بنده باید برای آخرونا بگم چون که میترسم دیر بشه. یک ثانیه گوشی دستتون باشه. بروخ اتا ادونای ملوخینو ملخ حاولم بره نفسود و بود و حترانان اکرناش و براتا به حیات باهم نفش کل خای بروخ حی حاولمیم. اوکی خاخم روخ سرپور شما سالمیتون از خاخم الیاهو سوال دارین یا بنده میتونم مرخص بشن؟ سلام ببخشید من دستم خورد به خیلا بفهم. آها خواهش میکنم. اوکی در بخواه باشیم مدرد تو در عبا که بطارم. ممنون از همه راه نماییاتون و چیزی که یاد تو در عبا سایتون در بخواه باشیم. سلام باشید شهارو مرخم. خب کلاس تو همینجا رو بطایی هست خواه رو باش شهارو مرخم.